اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یک مسئله که دمزی روزها در سوشال میدیا ما درو مینگرنم و فالو منم توق منم مسئله کرایسیس شیعه کانفرانس است و واقعا جای بسیار افسوسه که مو مردم همیشه چی در تا لیول بیگر چی در بال لیول بیگر همیشه اختلافات دوچار مشنی. خب اختلافات کست موچر دوچار مشی این یک گلایده بحث است، لیکن ما همین جی بگم که یک سوسایتی، یک معاشره یا یک ملت یا یک قوم که دوچار اختلافات مشنه اونجیه که انانیت ها و مفادات و غرور و تکبر و خودپسندیه انسان را نمیله. ازا در مسئله شیعه کانفرنسی که انتخابات شد تازه که مسائل را ما فالو کردم و اخبارات را که در تو منم بسیار زیاد دل ما درد کرد و امزو خاطر میخواستم یک مشوره در خدمت اردو گروپ بدم. بهرحال اردو گروپ را متوق منی یک بیلنس شی چندانی ترنیه که یکشی زیاد بیلنس داشته باشه یکشی کم بیلنس داشته باشه. اجده امام بارا یا عبده امام بارگاه که اونها مخالف است و اونها درو میتینگ بره میتینگ میله درو و یک شیعه کانفرنسی بانیان دخل ما اونها درو شکار کدریه و از این طرف هم جواد رفیع صاحب اینا که ادعا دارن امام بارگاه که چقاتی است و اکثریت امام بارگاه که چقاتی هستن اینها هم باقاعده حلف اتاو کردن یک کلشیشی ایجاد شده. خب ما از این اردو گروپ و از این اردو انجمنها که منی خو اختلاف داره ما از یک سوال منم که مای محرم اگر شد مای مای مبارک رمضان که جلوس یومیالی بر میشه. خب شما چیکار منین کی جلوس را لیت مونه کی جلوس را کسته پیش مبره شما اگر دم که امام حسین علیه السلام که خودی محوریت اتحاد است، مرکزیت اتحاد است، اتفاق است، شما مو جلوس درو پیش مبرین که مابین خود درو اختلافات پیدا شده مابین شما و مابین شما کلیشیش ایجاد شده و جوان ها ما ایران است بعضیات یک طرف نگاهمونه بعضی یک طرف دیگه نگاهمونه. برحال شیعه کانفرنس یک مذهبی پلتفرم است و ما به عنوان یک طالب علم که وظیفه خو میدانم که خدمت شما سربراهان خدمت شما بزرگا اردو گروه و خدمت او افرادهایی که نیوترال هستند سربراها بزرگا و علما ما از گزارش مونم که منجا هستند اینها باید یک منی خو گفتو شنید را شروع کنن و مسئله را ببره طرف حل تا جلوس هایی که زیبات برمشه جلوس یومی علی است عاشورا مایا و دیگه جلوس ها و مذهبی ایونتس که میشه دیگه اونجی کرایسیس ایجاد نشنه کلیشیش ایجاد نشنه تصادم ایجاد نشنه. باور کن مو در او زمان قرار گرفته ما در خدمت شیعه کانفرنس اونایی که حلف اتاو کردن و اونایی که درو مطلب دوباره منی خو میتینگ میلن و موگه باید قانون ها باید تبدیل شونه در خدمت از نامیر مگم که شما توخکن مو در یک زمانی قرار گرفته که متحمل کرایسیس را متحمل بد اخلاقی را که استمو ببخشی بد یعنی اتفاقی را مو متحمل شده نمیتونی. الحمدلله تا همیشمو سینیر هستین، تا همیشمو تجربه کار هستین، تا همیشمو دردمند هستین. دیگه ما امیدوار هستم که در این سلسله شما عزیزان و برادران توجه منین و این مسئله را مبرین به طرف رای حل و میشنین و او علمایی که در اونجی هستن موجود هستن اونها را میرین که مسئله طرف حل بره. اگر اگه خوب نتیجه میلاو شونه برای قوم، برای مذهب، برای سوسایتیزمو بسیار مفید ثابت مشنه. قرآن را باید مو بگیری، اهل بیت را دامنش بگیری و اعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. مو کلانها یعنی شما کلانها اگر بد اتفاقی و اختلاف نکنین جوانها هم دوچار اختلاف نمشنه. خداوند متعال دعاگو هستم که در یک نتیجه صحیح و همدلی و همفکری و محبت مسئله خود کسته شما حل کنین و در همدلی کسته برسین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.